بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا. میرحسین جعفرنیا هستم از مازندران، شهرستان ساری. این دستگاه CNC برش پلاسما هوا. من از شرکت پایا برش خریداری کردم. از لحاظ کارایی بسیار دستگاه خوبیه، مقاوم. من که ازش خیلی راضی هستم. توصیه میکنم به شما دوستان اگر من خریداری کنید از این شرکت خریداری کنید.